شرکت ساختمانی سمانای امارات تأسیس سال 1996 میلادی با 27 سال سابقه تجاری موفق در زمینه سازه‌های خاص مصارف تجاری در کشورهای امارات عربی متحده، پاکستان و پرتغال است که به زودی پروژه جزایر خود را نیز در شرق آسیا افتتاح می‌کند. این شرکت همچنین فعالیت گسترده ساختمانی غیر مسکونی را در کشورهای حوزه کارائیب از 10 سال پیش آغاز کرده است و هر سال با استقبال و گستردگی بیشتر در این مسیر گام برداشته است. سمانای امارات به دلیل درخواست‌های مکرر مردمی از حدود 1 دهه پیش وارد صنعت مسکونی نیز شد. سازندگان و حرفه‌ای‌ها مستحضر هستند که شرکتی که تمرکز روی موارد تجاری، مگامال استایل و جزایر دارد بسیار فراتر و قدرتمندتر از یک شرکت ساختمانی عادی مسکونی ساز است. با این حال شرکت ساختمانی سمانای امارات به دلیل توانمندی تنها شرکت ساختمانی در امارات بود که در دوران کووید 19 که همه جا با مشکلات مالی و تأخیر فراوان 2 ساله در تحویل مواجه بودند، توانست 2 مگا پروژه خود را به نامهای سمانا هیلز و سمانا گرینز حتی 2 ماه زودتر از موعد تحویل دهد. سمانای امارات رتبه 1 دارنده افتخارات و تقدیرنامه‌ها و جوایز دولتی صنعت ساختمان منطقه خاورمیانه است. سمانای امارات برنده جایزه طراحی 2022، برنده جایزه پروژه پایدار 2019، جایزه مدیرعامل نمونه سال، جایزه بهترین پروژه 2022 و از همه مهمتر جایزه تعالی در ساخت املاک مجلل ولی مقرون به صرفه است. مشخصه شرکت ساختمانی سمانای امارات داشتن استخر بزرگ ساحلی شبیه سازی شده دریا در مجتمعها و دارا بودن استخر اختصاصی اینفینیتی استایل در بالکن تمام واحدها حتی سویت هاست. این یعنی شما بهای یک آپارتمان را میپردازید ولی در یک ویلا با استخر اختصاصی خودتان زندگی میکنید. 2 مشخصه بارز دیگر سمانای امارات، یکی دارا بودن اقساط 8 ساله بدون بهره است که بخش اعظمی از آن از طریق اجاره واحد قابل تأمین است و با اجاره ملک به مدت 6 سال کل بهای آن در واقع به شما برگردان خواهد شد. و مشخصه دوم اعطای پاسپورت کارائیب به خریداران نقدی است که این امکان را به آنها می‌دهد تا بدون ویزا به بیشتر کشورهای جهان سفر کنند. جزئیات بیشتر را می توانید از بخش فارسی دفتر مرکزی سمانای امارات به مدیریت آقای بابک و تیم مجرب فارسی زبان ایشان دریافت کنید.